این قسمت برنامه وقت سفر می‌خوایم در مورد پرواز رفت و برگشت به شهر استانبول، بعضی از جای دیدنی، پاساژها، بعضی از رستوران‌ها، موزه مادام توسان، آکواریوم شهر استانبول و این سری جای دیگه صحبت کنیم. پس خوش اومدین به استانبول. خوش اومدیم به یه قسمت دیگه برنامه وقت سفر. تو این قسمت می‌خوایم سفری داشته باشیم به شهر استانبول، ترکیه. همه چیز از اینجا شروع شد که ما یه تعطیلی نوروزی داشتیم و برای سفر استانبول انتخاب کردیم. برعکس شهر ایروان که این بالا براتون لینکشو میذارم، پیدا کردن هتل واقعا سخت بود. یعنی من فکر می‌کنم از وقتی که تصمیم گرفتیم، با اینکه بازم وقت هم داشتم، یعنی حتی وقت نداشتم که برم مثلا ارز مسافرتی بگیرم یا کار اینجوری بخوام انجام بدم، ولی یکی دو روز من تمام سایت ها رو نگاه کردم، تمام هتل ها رو نگاه کردم و یه ذره تقریبا وسواسی شده بودم برای انتخاب کردن هتل. چرا؟ چون هر هتلی که میدیدم یا اندازش کوچیک بود یا مثلا حتی انتخاب میکردم وقتی میخواستم رزرو کنم هتل رو نظر بدی میخوندم از اون هتل. خلاصه اینجوری شد که بعد از چند روز هتلی رو پیدا کنم که نظرات اینا یه ذره بهتر بود. البته این نکته هم بگم، برای این سفر من هتل 5 ستاره نمیخواستم بگیرم و مطمئنا یه هتل 5 ستاره، حالا هتل خیلی خوبی هستن که داخل استانبول هستن و قیمتای خیلی بالا و خب 5 ستاره و دیگه مطمئنا اونجا احتمالاً باید بهتر باشه. در واقع تونستم یه هتل 4 ستاره‌ای که شرایط خوبی داشته باشه پیدا کنم. شرایط خوبی که من دنبالش بودم چیا بود؟ یکی این که خب مهمترین چیز امن باشه. من از هتل‌های ترکیه چیزای بعضی زیاد شنیده بودم، از سرقت از اتاق و گاف صندوق بگیریم تا چیزای دیگه. مورد دوم بحث صبحونه بود، برای من مهم بود که می‌خواستم حتما یه صبحونه خوبی داشته باشه. خیلی از این هتل‌هایی که می‌دیدم مثلا بعد مخصوصا نظارت خارجی خیلی بدی می‌خوندم که یا صبحونه کلا نداشته یا خیلی شرایط بهداشت خوبی نداشته یا هر چیز دیگه. سومین موردی که برای من مهم بود بحث نزدیک بودنش به میدون تکسیم بود و اینکه من بتونم از اونجا با استفاده از مترو و حالا تاکسی و غیره راحت به جای مختلفی که می‌خوام برم. و بحث چهارمش هم بحث بزرگ بودن اتاق بود. برای من همیشه مهمه که این رو، یعنی بعد از جستجوی خیلی زیاد فهمیدم مثلا شهر استانبول به دلیل اینکه بسیار گردشگری و بسیار هتل‌های زیادی هم داره، خیلی نباید دنبال اتاقای بزرگ مثل خیلی از شهرهای دیگه باشیم. به خاطر همین در نهایت هتلی پیدا کردم که من به اسم آیکون هتل میشناختمش، ولی خود ترک‌ها ایکون هتل هم بهش میگفتن. در مورد استانبول علاوه بر چیزی که در مورد هتل‌ها و حالا شرایطش شنیده بودم، چیزهای دیگه که شنیده بودم خب در مورد تاکسی‌ها، در مورد بالا پایین کوچه‌هاش و غیره غیره. به هر حال دیدی که من داشتم به نظر یه شهر خوبی میومد و در کنارش هم باید مراقب خیلی از چیزا می‌بودیم تا یه سفر خوبی داشته باشیم. این ترکیه است. این هم استانبولی که ما می‌خوایم ازش بازدید داشته باشیم. این پرچم ترکیه است و این هم نشان ملی ترکیه است. واحد پولشون لیره که خب از این بعد تمام هزینه‌ای که انجام میشه تو این سفر براتون به لیر می‌نویسم تا بتونین حالا تبدیلش کنین به تومان و یه عدد نسبی از اون هزینه‌ها داشته باشین. این ترکیه که می‌بینید از شمال به دریای سیاه، از شمال شرقی به گرجستان، از شرق به ارمنستان، جمهوری آذربایجان و ایران، از جنوب شرقی به عراق و از جنوب هم به سوریه و دریای مدیترانه میرسه. از غرب به دریای اژه و از شمال غربی هم با یونان و بلغارستان مرز مشترک داره. همه اینا در حالیه که قبرس تو سواحل جنوبی این کشور قرار گرفته. پرواز رو هم از یه سایت دیگه به صورت جدا گرفتم. اینجا بگم که به صورت زمینی هم میشه از تهران تا استانبول رفت، ولی یه چیزی که من شنیدم بین تقریبا 48 ساعت تقریبا مسیر رفت و 48 ساعت مسیر برگشت طول میکشه. به خاطر همین به نظر من خب چیزی نبود که بخوایم به صورت زمینی بریم. ساعت 7 صبح ما سوار ماشین شدیم، رفتیم به سمت فرودگاه امام و برای این سفر من تصمیم گرفتم که ماشین کلا بزنم تو پارکینگ فرودگاه و شاید هم تصمیم اشتباه گرفتم. حالا آخر همه ویدیوها، یعنی آخر کلا چند تا برنامه وقتی برگشتن متوجه میشیم که چرا، ولی به هر حال رفتیم و ماشین گذاشتیم داخل پارکینگ. بار رو تحویل دادیم، یه ذره توی فرودگاه چرخیدیم، بلیطامون رو گرفتیم و زمان گرفتن بلیط‌ها من از حالا مسئول فرودگاه خواستم که اگر امکان داره بلیطای ما رو کنار در بذارین و این باعث شد که یه جای خیلی خوبی هم به ما بدن و تقریبا ساعت 10 بود که ما دیگه پروازمون آماده پریدن بود. خانم منصوره رضایی لطفاً به خروجی 13 مراجعه کنید.
سفری خوش برای شما. میانگین زمان پرواز تهران تا استانبول تقریبا 3 ساعت و نیمه و برای ما هم همینقدر طول کشید. دیگه تقریبا ساعت 1:30 رسیدیم به فرودگاه استانبول و بعد از طی کردن یک مسیر تقریبا طولانی که به زبان‌های مختلف از جمله فارسی خوش آمد گفته بودن به مهمان‌ها، به حالا مسافرانی که وارد کشور ترکیه شدن، رسیدیم به دستگاهی که با حالا کشیدن پاسپورت میتونستیم تقریبا فکر کنم 1 ساعت اینترنت وای فای رایگان به ازای هر پاسپورت بگیریم. بعد از گرفتن اینترنت با پاسپورت و حالا چک کردن اینترنت و یه ذره تماس گرفتن این حرفا، من اومدم توی فرودگاه قیمت کردم برای بحث گرفتن سیم کارت ترکیه که سیم کارت داشته باشم اینترنت و دیدم عددش خیلی بالاست، یعنی خیلی غیر منطقی بود برای مثلا حالا 6 روز 7 روز توی استانبول بودن. با توجه به اینکه خب هتل ما هم و اکثر هتل‌ها وای فای رایگان دارن نمیارزید که بخوایم سیم کارت رو بگیریم. پس به خیال سیم کارت شدم و رفتیم تا ببینیم به چه صورتی راحت تر تا به هتلمون که نزدیک میدون تکسیم بود برسیم. خب من اپلیکیشن رو چک کردم، تقریبا حدود 350 تا 400 لیر تا هتل من میگرفتن. با خودشون هم صحبت کردم، اینا هم تاکسیمت البته میندازن ولی باز همونقدر تقریبا هزینه‌اش میشه دیگه. با اینکه نمیدونم کار درستی باشه یا نه ولی میخوایم مترو رو امتحان کنیم ببینیم که چطور میشه، چون خیلی نشستیم، یعنی انقدر نشستیم فقط دوست داریم الان یه ذره راه بریم ببینیم که مترویی که اینجا علامتش رو می‌بینیم به چه شکلی. ما میرسیم به هتلمون یا الان دیگه گم میشیم تا شام. اینجا فرصت خوبیه که یکی از اپلیکیشن‌های تاکسی پیدا کردن رو که مثل خود حالا اسنپ و تاکسی خودمونه بهتون معرفی کنم. من قبل از سفر اپلیکیشن بی تاکسی رو نصب کرده بودم، فکر می‌کردم که خب خیلی راحت میتونم باش تاکسی بگیرم و فکر می‌کردم خب از فرودگاه بتونم تا هتلم با همین بی تاکسی خوبی بگیرم، ولی اول اینکه خب خیلی طول کشید تا اصلا کسی قبول کنه یا قبول نکردن. بعدم عدد تقریبا 400 لیر رو مشخص کرده بود که حالا البته فاصله با فرودگاه تا هتل خیلی زیاده، یعنی تو خود شهر خیلی زیاده، ولی خب 400 لیر هم یه ذره شاید غیر منطقی باشه. راه دیگه هم واسه رسیدن به شهر هستش. تاکسی‌هایی که اونجا بودن، تاکسی مشکی که اینجا می‌بینید باهاش صحبت کردم، اونم یه قیمتی میپروندن دیگه، یعنی مثلا 600 لیر 500 لیر یکی 400 لیر گفت و در نهایت به خیال رفتن به هتل با تاکسی شدم. حالی که من تصمیم گرفتم با مترو برم، ورودی مترو رو پیدا نمی‌کردم و همین شد که دیگه من از مردم کمک خواستم. بالاخره یکی کمک کرد تا ورودی مترو رو پیدا کنم. از اونجا که من قبلش استانبول کارت داشتم و فقط لازم بود شارژش کنم، دیگه رفتم داخل پشت صف، یعنی وایسادم تا به دستگاه برسم و اینو شارژش کنم. خب استانبول کارتمون رو شارژ کردیم، خیلی هم صفش طولانیه و یه ذرم من 200 لیری داخلش میذاشتم نمیگرفت. یه دوست عزیز روسی به ما گفتش که 100 لیر بیشتر نمیگیره. 100 لیر شارژش کردم. الانم که خلوت ایستگاهش هم که قشنگه. حالا فعلا میخوام برم ببینم که چجوری میرسیم تا تکسیم و از اینجا احتمالاً مجبور میشم فکر میکنم چون که یاد روی دارم چند دارم یه تاکسی هم بگیرم از برسیم تا خود هتل. اگه بخوام براتون در مورد مسیر فرودگاه تا شهر با مترو بگم، مسیر راحتی بود، یعنی شاید یه ذره براتون ترسناک باشه اولش، خب توی مثلا یه جای غریب بخوایم با مترو برین داستان، ولی مترو بسیار خلوت، خب از نظر هزینه خیلی کمتر براتون میفته. مسیرم یعنی متروهایی بود انگار که از متروهای معمولی خیلی سریعتر حرکت می‌کرد. رسیدیم به جایی که باید خطمون عوض می‌کردیم و گفتن از ایستگاه مترو باید بریم بیرون و بریم به سمت خط M7. دوستان عزیز میدونید این چیه؟ منم نمیدونم این چیه، مهم نیست. ما از مترو اومدیم بیرون، ما گفتن بریم سمت M7 که خطمون رو عوض کنیم. فعلا هر چی دارم میرم من چیزی به شکل M7 ندیدم.
به نظر دیگه از همینجا بهتره که این ماجراجویی رو تموم کنیم و یک تاکسی بگیریم. البته بارون هم داره یه ذره میاد، به نظرم سخت پیدا بشه اگه سیستم ایران باشه. بعد چند دقیقه بالاخره اینو پیدا کردیم و فهمیدیم اصلا M7 مترو نیست، یه چیزی شبیه مونوریله. یه بخش از مسیر رو با مونوریل رفتیم و رسیدیم به یه خط دیگه که باز دوباره باید عوض می‌کردیم ایستگاه رو و باز دوباره انگار با مترو می‌رفتیم به سمت ایستگاه تاکسی. از اونجایی که من خیلی گشتم شده بود دیگه یه جایی وایسادیم و پیراشکی گرفتیم که دونه 25 لیر هر کدوم از این پیراشکی‌ها بود. وقتی از ایستگاه مترو میدون تکسیم پیاده شدیم، این مسیری رو پیاده تا هتل رفتیم و اینجا شاید یکی از اولین اشتباهاتی که مسافر میتونه انجام بده رو ما انجام دادیم. اونم چنج کردن پوله. همونطوری که خب مثل همه سفرهای دیگه شما از ایران با خودتون دلار میارین و خیلی جای مختلف شما میتونین پولتون رو چنج کنین. از همون اول که فرودگاه هستش میتونین این کار رو انجام بدین. دور و بر میدون تکسیم خیلی صرافی‌های مختلف هستن که با نرخ‌های مختلف، حالا شاید یه ذره بالا پایین‌تر، این کارو برای شما انجام میدن. ولی ما توی مسیر کوتاهی که تا هتل داشتیم پیاده میرفتیم این کارو انجام دادیم، چون به هر حال مجبور بودیم، باید یه سری لیر تو دستم بود. ولی 100% یکی از چیزایی که حتما باید یه مسافر ترکیه بدونه اینه که بهترین جای چنج کردن پول داخل بازار هستش. یعنی شما اصلا لازم نیست داخل فرودگاه یا اطراف میدون تکسیم بخواید این کارو انجام بدین، یا نهایتا یه مقدار خیلی کمی رو، شاید در حد 20 دلار که فقط بتونید کارتون راه بندازه برای مثلا جابجا شدن، ولی کلیت پولتون رو 100% به نظر من داخل بازار قدیمی شهر استانبول و اونجا هم نرخ‌های مختلفی رو بگیرید. اونجا هم ممکنه هر صرافی یه نرخ خاصی به شما بده که توی مبالغ بالا حداقل اگه بخواید با یه عدد پایینی پولتون رو چنج کنید یه ذره زیادی رو متحمل میشین. بعد از این گشت و گذار تقریبا ساعت 5 شده بود که دیگه رسیدیم به هتل آیکون هتل. چون عکس خود اون اتاق رو توی سایت نذاشته بودن که وقتی من می‌خواستم هتل بگیرم، وقتی خوب در اتاق باز کردم و اتاق دیدم گفتم شوخی میکنم. در کل اتاقش اتاق خوبی بود، یعنی اتاق ترتمیزی بود، استاف اتاق خیلی دوستانه برخورد میکردن، مخصوصا اینکه یکی از بچهای هتل ایرانی بودش و اتاق هم میگم نسبت به استانداردهای شاید استانبول اتاق خوبی بود، حالا فقط فضاش کوچیک بود از نظر من. کاری که انجام دادم این بود که نصفی شاید از پولام رو، تقریبا نصفی از پولا رو گذاشتم تو گاف صندوق و نصفش هم پیش خودم نگه داشتم، چون میگم در مورد سرقت از هتل توی استانبول چیزای زیادی شنیده بودم. و دیگه تا ساعت 7 شده بود گفتیم که بیایم بیرون و بریم یه چرخی بزنیم دوربر میدون تکسیم. یه تاکسی از دم هتل گرفتیم تا میدون تکسیم با همون اپلیکیشن بی تاکسی. 40 لیر هزینه شد و رندوم رفتیم کوچه پس کوچه‌های جایی که ما پیاده شدیم رو داشتیم میچرخیدیم تا رسیدیم به خیابون اصلی تکسیم. جاتون خالی، چون بارون اومده بود، یه هوای خیلی خوب و دلی بود واقعا. چون گشتمون داشت میشد گفتیم بریم مکدونالد. 2 تا برگر مک با نوشابه و سیب زمینی، چیزی حدود 224 لیر هزینه‌اش بود. بعداً بهتره بریم یه جایی رو امتحان کنیم که سنتی باشه. اومدیم بیرون و یه چرخی داشتیم می‌زدیم تو خیابون که از این صدفا دیدم. همیشه من دیده بودم توی اینستاگرام، می‌خواستم ببینم مزه‌اش چجوریه. گفتم یه دونه‌ش رو امتحان کنم. مزه‌اش خیلی آشناست، نمیدونم شبیه چیه. خیلی آشناست مزه‌اش. یعنی من تا ساعت‌ها بعد از خوردن اون داشتم فکر می‌کردم که این مزه چی میده، این مزه آشناییه. مزه‌اش می‌دونی شبیه کجای مزه یه چیزی میداد خیلی آشنا بود.
خیابون تکسیم علاوه بر سرزنده بودنش دیگه تقریبا ساعت 9 شب بود. خب حالا هوای خوبی که داره، برندهای خوبی هم توی این خیابون هستن که خب یه ذره ما رفتیم فروشگاه مختلف رو دیدیم، خوراکی فروشی‌هاشو، رستوراناشو، اینا رو دیدیم که برای روزهای بعدی بدونیم که کجا رو می‌خوایم بیایم. اینجا هم که شیرینی فروشی حافظ مصطفی که جای خوبیه برای خرید کردن یه ذره سوغاتی، یه ذره خوراکی خوشمزه، باقلوا، کنافه‌های خوشمزه و کل خوراکی‌های خوشمزه دیگه. دفکتو، زارا، اشنه و کلی برند دیگه اینجا بود که شاید ساعت‌ها میشه آدم بیاد و خرید کنه و بچرخه. همونجوری که جلوتر می‌رفتیم چون نمی‌خواستیم خیلی داله دستم خودمون رو الان سنگین کنیم، شاید خریدای مثلا لباس و اینا رو گذاشتیم واسه روزهای دیگه، ولی یه فروشگاهی بود به اسم گراتیس که حالا شعبه‌های زیادی هم توی شهر داره و مواد شوینده یا مثلا چیزهای آرایشی و غیره اینا داره. یه ذره اونجا خرید کردیم و بعدش هم رفتیم این بستنی فروشی معروفی که توی ترکیه هستش و احتمالاً کلیپاشو دیدین که میگن با شیر بز درست میشه و 2 تا بستنی هزینه‌اش شد 180 لیر. بعد از یه گشت و گذاری که باز تو جای مختلف داشتیم، فروشگاه‌ها، جای تفریحی، رسیدیم به یه جایی که یه پاساژ کوچولی بود، خیلی جوونا توش بودن، شبیه شهر بازی و حالت گیم نت و چیزای این شکلی. ما چون خسته سفر یه ذره بودیم، یعنی خسته پرواز بودیم، خیلی نرفتیم حالا وسیله‌های شهر بازی رو بخوایم استفاده کنیم، ولی گفتیم این جای خوبیه واسه عکس گرفتن. دوباره پیاده برگشتیم تا میدون تکسیم و اونجا که رسیدیم یه آپورتوقال فروشی بود، 2 تا آپورتوقال گرفتیم، یعنی 2 لیوان آپورتوقال که شد 70 لیر. و بعد از یه پیاده روی کوتاه توی هوای بارونی میدون تکسیم دیگه تقریبا ساعت 12 شده بود که تاکسی گرفتیم برای برگشتن به هتل و استراحت. اینم بگم حالا تو روزهای بعدی بیشتر احتمالاً راجع به این صحبت می‌کنیم. هزینه تاکسی رو برای برگشتن چون حالتی بود که طی باید می‌کردیم با هم دیگه حدود 100 لیر شد، یعنی چیزی که شاید زور ما 40 لیر رو داده بودیم حالا با هزینه 100 لیر تا هتل برگشتیم که تقریبا شاید فقط 5 دقیقه مسیر بود. صبح شما به خیر، وارد روز دوم سفرمون شدیم. کم کم آماده شدیم، رفتیم پایین برای صرف صبحانه. همونطوری که حدس می‌زدیم صبحونه هتل هم همونجوری که گفته بودم بسیار خوب، محیط آروم، هتل خلوت. چیزی که میگم من راجع به هتل‌های 4 ستاره دوست دارم اینه که خیلی خلوتن. نهایتاً 2 تا از میزا 3 تا از میزا پر بود و تنوع صبحونه هم تنوع خوب بود، کارکنان بسیار خوب بودن. حالا تو روزهای بعدی یه ذره بیشتر من صبحونه رو نشون میدم به شما. یکی از چیزایی که جالب بود راجع به این هتل این بود که اکثر کارکنان این هتل جامائیکایی بودن، در کنارشون کارکنان ترک بودن و یه خانم ایرانی بود که تو رسپشن بود، خیلی خوب با ما کمک می‌کرد. بقیه هم راهنمایی خوبی به ما می‌کردن در مورد گردش توی شهر و چیزی که به نظر می‌رسید از نظر امنیت هم هتل خوبی بود. اومدیم پایین تا یه ذره با هتل آشنا بشیم. رفتیم بار هتل، یه ذره از بار دیدن کردیم و همینطور رفتیم سونا و جکوزی هتل رو پایین دیدیم و حمام ترکی که حمام مخصوصی بود و به این نتیجه رسیدیم که روزهای بعدی حتما باید بریم اینا رو امتحان کنیم. چیز خوبی که اون خانم ایرانی که توی رسپشن بودن به ما گفتن این بود که این هتل هر روز از ساعت 9 صبح تا 1 بعد از ظهر 5 بار ترانسفر داره به صورت رایگان برای هتل تا میدون تکسیم که خب این خیلی کار ما ساده می‌کرد، به خاطر اینکه ما با رسیدن به میدون تکسیم میتونستیم به همه جای شهر بریم با مترو و تاکسی و بقیه وسایل نقلیه و به خاطر همین برگشتیم به اتاق تا حاضر بشیم چون دیگه ساعت داشت تقریبا 11 میشد و گفتیم با ماشین ترانسفر بتونیم تا میدون تکسیم بریم. حالا که ما صبحانه‌مون خوردیم، یه ذره استراحت کردیم، از خود هتل ما رو آوردن اینجا میدون تکسیم، اومدیم مترو. این استانبول کارت برای شارژ مجددش، ببین شما دستگاهی که میاد معمولا خب ترکی زبونش عوض می‌کنیم. مثلا کارتتون میدن اینجا. Please wait. Your request insert only banknote. کارتتون میخونه، الان میگه موجود حساب من مثلا 156 لیره، اگه هر پولی بخوام کمتر از 100 تا رو داخل اینجا قرار میدم، شارژ میکنه و معمولا
این دستگاه صف الان خب خوبه که این İşleminiz حالا yapıldı. تعطیل هم هست. Sadece kağıt para girişi yapınız. خلوته ولی مثلا صف ها میسن 3-4 نفر الان پشت صف هستن تا به این کار انجام بدن. روز دوم هم به شهر استانبول هوا بارونی بود، پس بهترین برنامه اینه که با مترو برسیم به پاساژ جواهر تا داخل فضای بسته پاساژ بتونیم هم یه خرید خوبی داشته باشیم، هم روزهای آفتابی رو بزنیم واسه دیدن جای تاریخی و طبیعی و امروز که شاید هوا بخواد همینجوری بارونی باشه بیشتر پاساژ گردی و خرید انجام بدیم. اصلا سختی‌های دیروز رو نداشت و خیلی راحت، یعنی این وقتی که یه ذره آشنا میشی با نقشه و اینا دستت میاد. ما اومدیم از تاکسی به سمت ایستگاه سیسلی، یه اسم دیگه داره تو نقشه، دقیقاً دم در پاساژ جواهر پیاده شدیم و امروز هم بارونیه، دیروز هم بارونی بود، فکر می‌کنم فردا هم بارونی باشه، احتمالاً از روز سوم چهارم دیگه یه ذره هوا آفتابی میشه. همین ما امروز وقتی دیدیم هوا بارونیه گفتیم خب جای تاریخی و اینا که نمیشه رفت یا خیلی نمیخوام بیرون، من بریم دیگه یه تایم زیادی رو تو پاساژ بگذرونیم. از اون آسانسور هم داشت دقیقا مثل اینجا. وارد پاساژ جواهر شدیم، یه فضای خوب، البته گیتایی رو گذاشته بودن به خاطر بحث امنیت، تمام کیف اون از گیت رد میشد. پاساژ خوبی بود و گفتیم که خب بریم از یه سری از برندها بازدید کنیم و ببینیم چیزی اگه خواستیم بخریم. استیواکیکی هر جا که خسته شدیم میتونیم بشینیم اینجا، یه سری شارژر براتون تعبیه شد و یه ذره هم استراحت کنیم هم موسیقی شارژ کنیم. توی فروشگاه استیواکیکی تقریبا چیزای خیلی خوبی دیدیم که دوست داشتیم بگیریم. دیگه تقریبا تایم نهار شده بود و بالای پاساژ جواهر هم یه فودکورت بسیار بزرگ و بسیار خوب با تنوع خیلی زیاد وجود داره که ما بعد از دیدن حالا چند تا از فست فودها و رستوران‌ها گفتیم که KFC نهار رو بخوریم و هزینه یه رپ، یه برگر، دو تا نوشابه و سیب زمینی برای ما شد 159 لیر. بعد از خوردن نهار گفتیم که خب دوباره بریم بچرخیم توی پاساژ و مشکلی که بود ما چون تقریبا 4-5 تا پلاستیک خیلی بزرگ شده بود خریدمون، یه ذره سخت بود واسمون رفتن و جلوی در یه سری باکسایی رو دیده بودیم که اینا تعبیه شده بود تا وقتی که خرید انجام شده اینا رو داخل باکس بذاریم و با شارژ کردن و گرفتن یه تیکتی که یه QR کدی روش داره بتونیم دستمون خلوت باشه و بریم بقیه خریدمون انجام بدیم. خب یه سری خریدایی که انجام میدیم دیگه انقدر دستمون پر میشه، ببین یه سری باکس‌ها اینجا گذاشتن که شما میتونید زبانش رو عوض کنید بذارید رو انگلیسی، یه دونه مثلا چیز انتخاب کنید، یه باکس انتخاب میکنید که براتون باز میشه، از اینجا همون اوت یا یسش رو میزنید و یه سری از اون دیگه هستن که کمک میکنن. وقتی که باکس داخل باشین در بستی میگیم اینجا مثلا برای هر 12 یعنی باکس برای 12 ساعت برای شماست و بعد از اون 12 ساعت شما همینجا پول وارد میکنید. 30 لیر تقریبا الان گرفت برای 12 ساعت. یه باکس کوچیکه البته بسیار عمیق اومده که مثلا 3 تا پلاستیک این اندازه‌ای توش جا شده، ولی باکس‌های بزرگتر هم داره که باز قیمتاشون بیشتره. 30 لیر رو شما میدین داخل اینجا و به شما یه فیش میده. این فیش مثل کلید باکستونه، هر موقع که اومدین فیش رو انجام میدین داخل و در صندوقتون باز میشه و برمی‌داره. بازم یه ذره چرخیدیم و یه طبقه پایین پاساژ رو گشتی زدیم.
و دوباره همون گراتیس که بهتون گفتم یه شعبه دیگه اینجا داشت و از اون جایی که چیزای خوبی ما توش دیده بودیم گفتیم باز بریم یه ذره خرید انجام بدیم داخلش. وقتی داشتیم وارد می‌شدیم بیرون پاساژ، یعنی جلوی در پاساژ ولی یه ساختمان جداگانه یه استارباکس دیدیم که گفتیم حالا هنوز تا خرید انجام ندادیم فرصت خوبیه بریم یه قهوه و یه نوشیدنی بخوریم. بخاطر اینکه هزینه استارباکس هم داشته باشیم من براتون کامل توضیح میدم. من به مسئول اونجا گفتم که یه کارامل ماکیاتو، یه آب پرتقال انبه و شکلات استارباکس برام گذاشت که اینا جمع شد 185 لیر. وقتی که اینا رو خب گرفتم دیدم که آب پرتقال من طبیعی می‌خواستم، یعنی فکر می‌کردم که آب پرتقال طبیعی باشه و رفتم پایین بهش گفتم که نه من یک آب پرتقال می‌خوام که اسانس نباشه، طبیعی باشه و اگه هم چیزی داری بهم بده و گفتاریمو درست کردن و یه ذره مدت مثلا چند دقیقه طول کشید ولی یه آب پرتقال طبیعی، 2 تا شکلات استارباکس دیگه و یه دونه لیوان استارباکس که گرفتم اونا هم جداگانه شد 204 لیر. و چیزی که میتونم در مورد فضای این شعبه استارباکس به شما بگم خیلی فضای خوبی داشت. اکثرا جوونه خود ترک اومده بودن اونجا، هم پایین فضای نشستن داشت هم بالا فضای یه ذره گرمتر و مبله و خیلی شلوغ پلوغ. البته این شعبه بیرونی پاساژه و وقتی شما میایین داخل پاساژ هم طبقه اول سمت چپ یه شعبه دیگه استارباکس هست که اون یه ذره کوچیک‌تره ولی اونم خیلی مردم میرفتن میومدن. فروشگاه دفکتو هم فروشگاه خوبی بود، یعنی از اون فروشگاهی بود که یه ذره تایم منو گرفت و تایم گذاشتیم روش که خریدای مختلف انجام بدیم چون جنسای خوبی داشت و ما هم یه سری خرید انجام دادیم و تا زمانی که خریدا توی دفکتو در جریان بود من گفتم بیام بیرون یه سر فروشگاهی دیگر رو هم ببینم. اینجا اومدم یه فروشگاهی که لوازم حالا اسباب بازی و لوازم تحریر و مجلات مختلف بود و باز برگشتم توی فروشگاه دفکتو و الان به نظرم یه فرصت خوبیه که من توضیح بدم در مورد پاور بانک. یکی از چیزایی که شما باید توی سفر حتما داشته باشین تا به مشکل نخورین پاور بانکه که من این پاور بانک رو از ایروان گرفته بودم. خیلی هم مارک خوبی در اومد، یعنی خیلی استفاده خوبی کردم. برای شما این مدلش رو می‌نویسم که اگه خواستین از اینم تهیه کنید. چیزی بود که من خودم به دردم خورد. خلاصه وقتی بالاخره خرید تموم شد یکی از چیزایی که خیلی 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 بعد از یه پاساژگردی و خرید طولانی به آدم میچسبه صندلی ماساژه. توی پاساژ جواهر اگه شما بیاین طبقه پایین اون انتها بیاین یه سینما هستش و یه سری وسیله بازی و یه سری هم صندلی ماساژ اونجا قرار گرفته که شاید یکی به نظر من از ایران خیلی ارزون تر بود صندلی ماساژها که به ازای هر 20 دقیقه 20 لیر پرداخت میکنین و بعد از گرفتن یه ماساژ خوب بالاخره زنده شدن و دوباره گفتم بیاین ببینیم جای دیگه پاساژ چیا داره. همینجوری خب فیلم‌های مختلف اکران شده بود، چیزای مختلف. من دیدم که یک دستگاه مشتنی هست و یه پسر روس هم وایساده داره از این دستگاه استفاده میکنه. هزینه دستگاه مشتنی 5 لیر بود و گفتیم که منم یه امتحانی بکنم. خب دوستان میخوام براتون دستگاه رو بشونم. 5 تا یه لیر داشته باید اضافه 2 تا گرد رو نتونستم بزنم ولی قبل از من یه پسر روس اومده بود اونم زد همین حدودا شد. راضی هم از خودم. تقریبا ساعت داشت 10 شب میشد و یه چیزی که راجع به این پاساژ برای من خیلی جالب بود این بود که توی بلندگو اعلام کردن پاساژ داره تعطیل میشه و شاید تو چند دقیقه تمام مغازه‌ها رو میکنن بستن. یعنی به نظر من خب مثلا ساعت 10 برای حالا شهری که توریستیه تازه ساعتیه که شاید مردم بخوان بیان فود کورت بیان ما خرید کنن فلان اینا، ولی ما هم که دیدیم این شکلیه زود رفتیم سمت باکسا تا اون خریده قبلیمون هم برداریم بریم بیرون ببینیم چجوری میتونیم برگردیم به سمت هتل. 81 ما قبل بیرون رفتن یه ذره وایسادیم و تلاش کردم که با اپلیکیشن بی تاکسی چون توی زارا بودم بهم اینترنت داده بودن و اینترنت داشتم، یعنی اینترنت وای فای زارا. می‌خواستم بی تاکسی بگیرم ولی از اونجا که هم هوا بارونی بود بعد از مثلا 5 دقیقه 10 دقیقه دیدم هیچ کی قبول نمی‌کنه و گفتیم که بیایم بیرون ببینیم بیرون چه خبره. هنوزم داشت بارون میومد. خب
بعد از چند دقیقه تلاش کردن برای اینکه بی تاکسی بگیریم و هیچ کی قبول نکرد، تقریبا میگفتش که با بین مثلا 50 تا 70 لیر ما رو میبره هتل ایکون. اومدیم یه ذره وایسادیم برای ایستگاه اتوبوس. یه اتوبوس هم اومد ولی گفت میدون تاکسی نمیده. الان دیگه میریم همین مترو این بغله. با مترو بریم، فکر کنم یه خط باید عوض کنیم و بریم میدون تاکسی. یه چیزی که در مورد مترو استانبول هستش اینه که روی پله برقی همه باید سمت راست وایسن. یعنی شما همون اولین بار که میریم متوجه این قضیه میشیم، همه اینو دارن رعایت میکنن و کسایی که عجله دارن سریعتر میخوان برن از سمت چپ حرکت میکنن میرن و کسایی که عجله ندارن سمت راست وای میسن و پایین پله ها میرن. اینجا هم فرصت خوبیه که این اپلیکیشن بهتون معرفی کنم، مترو استانبول. شما با نصب کردن این اپلیکیشن میتونید مثلا ایستگاه مبدأتون که حالا جایی که هستین و ایستگاهی که میخواین برین که مقصدتون رو مشخص کنید و این اپلیکیشن به راحتی تمام مسیر رو به شما میگه که از کدوم مسیر برین، کجا خط عوض کنید و حالا چه بین مترو، مونوریل و اتوبوس و حتی تونل تمام خطوط رو داره و شما میتونید راحت مسیرتون پیدا کنید. دوباره اومدیم میدون تاکسیم و اومدیم یه ذره چرخ بزنیم برای شام ببینیم کجا میخوایم بریم. در نهایت بعد از اینکه رفتیم یه ذره چرخیدیم، چون خریدمون هم همراهمون بود، همین رستوران اسمرشف رو انتخاب کردیم که حالتی پاستاهای خیلی هوس‌انگیزی داشت درست میکرد و همینطور گفتش که پیتزاهای خوبی هم داره. گفتیم که امتحان کنیم. هزینه پیتزا و پاستا و حالا نوشابه و غیره و اینا توی این رستوران شد 350 لیر. و بعد از خوردن شام ما اومدیم یه تاکسی گرفتیم که هزینه اونم 100 لیر شد و برگشتیم به هتلمون، آیکون هتل یا ایکون هتل. یکی از چیزایی که همیشه من تو کامنت می‌دیدم این بود که کامنت‌های گوگل، حالا جای دیگه، در مورد هتل میگن که مثلا استاف خیلی دوستانه نبودن یا مثلا ریسپشن خوب جواب ندادن. اینا واقعا از این نظر سربلند بیرون من بخاطر اینکه الان ساعت 1 شبه. من بهشون گفتم اول 2 تا مسواک برام بیارن تا آوردن، بعد باز بهشون گفتم که 2 تا دمپایی، 2 تا جالباسی، یه دونه چاقو برای ما بیارن که آوردن و یه ذره الان هوا سرد بود. گفتم مشکل مرکزی توی چیله به حساب سیستم گرمایشون به وجود اومده. اونم زنگ زدن که اپراتورش بیاد درست کنه. یعنی روزی که من اومدم گفتش که گفت هر ساعتی هر زنگ بزنین، هر چیزی بخواین ما براتون انجام میدیم، اصلا بستگی نداره چه ساعتی باشه و واقعا این کار کرد. خب اینجا شب دوم سفر ما تموم میشه و یعنی قسمت اول برنامه ما تموم شده. ممنون میشم اگر لایک و سابسکرایب انجام بدین و حتما برای من نظر بذارین، بسیار بهمون کمک میکنه و دلگرمی میده که بخوایم برنامه‌های بعدی رو براتون بذاریم. تو شبای بعدی بازارهای مختلف، جای تفریحی، جای مختلفی میخوایم بریم که امیدوارم قسمت‌های بعدی رو ببینیم و این قسمت هم دوست داشته باشین. مرسی از اینکه تا اینجا دیدین. شبتون بخیر. خداحافظ.